چه سالی هنرستان تموم شد؟ 1336 7 بود که بعد از اون من یک بلیت TBT 500 تومانی خریدم و با بلیت 500 تومانی اتوبوس TBT رفتم آلمان. یک سری کاریکاتور بدون شرح کشیدم چون زبون بلد نبودم. گفتم برم اونجا تو مجلات دنیا کار کنم. با یکی از دوستام رفتم. پدرم 2 تا قالیچه‌ام داده بود که اگه یه وقت گیر کردم اینا رو بفروشم. به هر حال 1 هفته تو راه بودم، تو زمستون وحشتناک. خلاصه بعد از 2-3 روز که توی هتل بودیم رفتیم اونجا توی بزرگترین روزنامه اونجا با یه سری کاریکاتور و با 2 تا قالیچه زیر بغل. خب یه جوان 18 ساله کوچولو چند تا از کاریکاتورمو دیدن و خریدن و خلاصه 700-800 مارک به من پول دادن بابت چند تا دونه کار و بعد قالیچه ها رو هم پنگ کردیم و گفتن حالا برو فردا پس فردا بیاد اون نمیدونم فلان. بالاخره قالیچه ها رو فروختیم و بعد شروع کردم کار کردن. 2 سال در آلمان بودم. گاهی وقتا کارم چاپ میشد، گاهی وقتا چاپ نمیشد. اون موقعی که کارم چاپ نمیشد مجبور باشم برم کارگری بکنم. مثلا دستام خیلی ظریف و لطیف و اینا بود. یهو میدیدم همین دستام تاول زده. بعد یه جا کار میکردم که یه دونه از این چرخایی که حمالا میبرن توش استانبول و از این چیزایی که توش گچ و ماله و نردبون و اینا گذاشتن و گفتم بریم و واسه در بزرگی رو از جا در بیاریم یه در نو بذاریم و تجربه های بسیاری پیدا کردم با زندگی، یعنی کارهای سخت. در آلمان در 12 سالی بود که جنگ دوم جهانی هنوز سمونه خیلی جاها خراب بود. مثلا تو خیابون که میرفتی یا یه آجر میخورد جلوی پات میشکست. یعنی هنوز یک اون شکلی که باید شهر نگرفته بود. به همین دلیل هم به کارگر خارجی خیلی احتیاج دارن. منم خب به هر حال رفتم گفتم یه کاری گیر بیارم و خلاصه تو دنیا کارمو عرضه کنم و یاد بگیرم و کاریکاتور دنیا رو بشناسم. و با همسرم هم که آلمانی هستن تو این سفر آشنا شدم. بعضی وقتا خانمم هم از خانواده پولداری بودن و جوون و خوشگل. مثلا میومد مثلا میگفت اون کارگر ایرانی کجاست، بعد میگفتم مثلا طبقه فلان، با لباس خیلی شیک و مرتب میومد دنبال من. بعد همه تعجب میکردن که این کیه، این چه کارگری که مثلا یه خانم شیک میاد دنبالش. از یک طرف هم مثلا موقعی که کارم تو روزنامه چاپ میشد رئیس اون کارخونه که به اصطلاح قفل کلید میساختیم اینا اون نامه های من مثلا باز میکرد یا پولا میرسید اونجا میومد میگفت کارگر ما در فلان مجله بزرگ اینجا کاراش چاپ شده، ببینید ما با چه کسایی کار برای پول زیادی نبود ولی خب زندگی میکردیم. بعد آخرش به دلیل اینکه من سربازی نرفته بودم پاسپورتم رو تمدید نکردم. خلاصه من با خانومم رسیدیم به تهران. بعد رفتم روزنامه توفیق و کارهایی که تو خارج برده بودم نشون دادم و چاپ شدم و اونجا بلافاصله استخدام شدم و البته با حقوق خیلی ناچیز که 600 تومن بود. بعدها که خیلی به اصطلاح پیشرفت کردم شد 900 تومن. یه خونه گرفتیم 150 تومن. بعد همین خانم آلمانی که اونجا پدرش پل سازی و نمیدونم راهن و انواع اقسام آرشیتکت بود و اینا، اینجا خلاصه روی چراغ سفیتیله غذا درست میکرد. زمستون توی تش رخت میشد، تو بالکن نمیدونم غذا درست میکرد، توی جعبه میوه که مال میوه فروشی بود غذاها رو میذاشتیم. به اصطلاح قفسه درست کرده بود، نمک به زردچوبه. برای بچه‌مون هم تو همون خونه اتاق که اجاره کرده بودیم 150 تومانی به دنیا اومد. من هر روز میرفتم
سر کار و خانم تو خونه کار خونه و بعدها من یه قراردادی داشتم با توفیق که اینا گفته بودن شما حق نداری جای دیگه کار بکنی. بعد از 7 سال که کار من خوب شده بود و مورد توجه قرار گرفته بود و همه میشناختن اینا، من گفتم من میخوام روزنامه‌های دیگه هم کار بکنم و اونا گفتن نه نمیشه، شما فقط باید اینجا کار بکنی. به محض اینکه من از روزنامه توفیق اومدم درآمدم 10 برابر شد، چون در چندین و چند روزنامه مشغول شدم، از جمله در مؤسسه کیهان که اون قسمت زن روزش و کیهان انگلیسیش و بعد تمام روزنامه ها مجله هایی که در میومد، مجلات روشنفکری که در اومد مثل نگین که محمود عنایت بود، مجله فردوسی بود که رو جلداشو میکشیدم با آقای ایرج پزشکزاد که اون موقع مقاله هاشو می نوشتم، اونا رو مصور می کردم. بعد روزنامه آیندگان بود که بهترین کارهای سیاسی صفحه اول چاپ می شد و شب مسعود بهنود مثلا توی اخبار کاریکاتور منو می خوند. انقلاب که شد آیندگان تعطیل شد، من موندم و من چون دیدم اینجوری و خانمم آلمانی هست، اینا رو 1 سال زودتر از انقلاب فرستادم رفتن، چون بچه‌های من مدرسه آلمانی میرفتن، مدرسهشون تعطیل شد. به هر حال درآمد رسید به 0، چون منم هیچ جا کار نکرده بودم. خلاصه اسباب اساس خونه رو فروختیم و به هر حال خیلی مفت و بعضیا به هم چک بی محل داده بودن و من نرسیدم و بلیط هواپیما گرفتم و تا اونجایی که میشد 1-2 تا چمدون چیزایی که واقعا آدم دوست داره لازم چیز میکنه و اینا درستم ببرم و بقیه رو مفت و یا به حراج گذاشتیم و یعنی زندگی که 20 سال تموم زحمت کشیده بودی، درست کرده بودی و هم با اقسام چیزایی که دوست داشته بودی و میخواستی خریده بودی همه رو در واقع حراج کردیم یا مفت بخشیدیم یا به فامیل بخشیدیم و با یه چمدون رفتم آلمان و 200 مارک پول آلمان که در فرودگاه از اون پول 200 مارک 140 مارکش رو بابت اینکه چمدونات سنگین اینا گرفتن و البته توی فرودگاه اون مأموری که داشت پاسپورت منو میدید گفت حیفه شما آقای درم بخش بری و من دیگه چاره‌ای ندارم. رفتم آلمان، خلاصه رفتیم خدمت مادرزن و توی اتاق کوچیک که با ما داده بودن و من و خانمم و 2 تا بچه و یه دونه سگ و یه اتاق کوچیکی به ما داده بودن دیگه بدون پول و 2 سال اونجا زندگی کردیم. بعد یواش یواش شروع کردم برای مطبوعات بزرگ اونجا کارامو فرستادن و بالاخره پولی در آوردم که بتونم برم خودم یک جای اجاره کنم و اون موقع تازه کارم 2 مرتبه از اونجا از 0 شروع کردم. یه آدمی که در واقع خودم معروفی بود و تو خیابون ازش امضا میگرفتن و آخرین نمایشگاهم در انجمن ایران امریکا بود، گالری سیحون بود که همین مینیاتورهای سیاه رو توی گالری خانم سیحون گذاشته بودم. چندین و چند نمایشگاه موفق داشتم. اونجا وارد میشی و تو هیچ کس نیستی و باید شروع کنی 2 مرتبه کار کردن. یعنی همون سالهای اوایل انقلاب من اونجا در به در به دنبال کار و بعد دیگه یه روز نگاه کردم دیدم کفشای بچه‌م پاره است، در حالی که این بچه‌های من بهترین لباس‌ها رو داشتن، شیک‌ترین زندگی‌ها رو براشون فراهم کرده بودم، ماشین و بعد برای بچه‌م موتور خریدم با اینکه 14 سالش بود، اسکی می‌رفتن. همه اینا کات. 22 سال کار کردم، بزرگترین جایزه های دنیا رو بردم، بزرگترین موزه های دنیا ازم کار خریدن، بزرگترین روزنامه های دنیایی که هر کسی آرزو میکنه که کارش مثلا اونجا چاپ بشه، در ایتالیا، در فرانسه، در آلمان، در اتریش، در نیویورک عضو سندیکای کاریکاتوریست نیویورک شدم. خود نیویورک تایمز چندین بار کارم رو چاپ کرد. یعنی این رفتن من باعث شد که آدمی بشم که من دنیا بشناسم.